سلام خانم کبیری. سلام. خیلی خوشحالم میبینمتون. مرسی، منم همینطور. خواهش میکنم. امیدوارم خیلی خوب باشین. شما ممنونم. چطورین؟ همه چی خوبه؟ مرسی از دعوتتون. اول از همه مرسی از اینکه منو دعوت کردید به این برنامه. راستش منم اولین برنامه است که اینجوری مصاحبه طور دارم با یه نفر صحبت میکنم و خیلی خوشحالم. امیدوارم که بتونم حرفای مفیدی بزنم که به کسایی که این برنامه‌تون رو میبینن کمک کنم. خیلی لطف دارین. مرسی. خب از خودتون بگین چه خبر؟ همه چی خوبه؟ برای کسایی که تازه، البته شما رو همه میشناسن ولی خب یه سری از افراد هم هستن که دوست دارن خیلی دقیق تر شما رو بشناسن و بدونن که از کجا شروع کردین، چند وقت دارید کار میکنید، یه توضیح اجمالی بدید ببینیم. من عاطفه کبیری هستم، متولد 74. در حال حاضر در آستانه 30 سالگی هستم. یه 2 ماه دیگه 30 سالم میشه و حدود 14 سال پیش این حرفه رو شروع کردم، یعنی پا توی این صنعت زیبایی گذاشتم. 16 سالم بود و در حال حاضرم که 30 سالمه. 14 سال توی این حوزه دارم فعالیت میکنم. اولش فقط برای عروس و مشتری کار میکردم، یعنی فقط شینیانکار مشتری و عروس بودم. بعد کم کم شروع کردم به تک و توک هنرجو گرفتن. بعد از اینکه تک و توک هنرجو گرفتم، هنرجوهام زیاد و زیادتر شدن، کارم گسترده تر شد و همینجوری یکی این پله ها و این مسیر رو طی کردم تا در حال حاضر که اینجا کنار شما هستم. میتونم بگم یکی از بزرگترین سالن زیبایی‌های ایران رو دارم و مدرس بین‌المللی هستم که تو کشورهای مختلف هم برای تدریس دعوت میشم. خیلی عالی. ولی این مسیر 14 سال طول کشید. الان به حرف خواستم بگم فکر کنم 4 دقیقه هم نشد، ولی کلاً زمانی 14 سال طول کشید که من فکر کنم 7-8 سالشو شاهد بودم. بله، من فکر کنم همکاریمو با شما از 23 سالگی شروع کردم. آره 7 ساله فکر کنم الان. و چقدر شما فعال بودین، چقدر همیشه پیش فعال بودین تو کارتون و خیلی فعالیت کردید و انشالله که همیشه رو به موفقیت خیلی بزرگتر و اتفاقات خیلی بهتری واسهتون بیفته. متشکرم، ممنونم. حالا سوالی که میخوام ازتون بپرسم اینه که به نظرتون ازدواج و موفقیت تو مسیری که تو این صنعت داره طی میشه، اینا با هم همراستا هستن؟ یعنی اینکه با هم تضادی ندارن؟ خب همونطور که هم خودتون هم همینجورید، من مجردم. خیلی تجربه‌ای در مورد این که زندگی مشترک رو در کنار بیزینس و کسب و کارم داشته باشم نداشتم همیشه. و خب چون مجردم و همه تایم و زمانم برای خودم، من همه تایم و زمانم و انرژیم و همه انگیزم رو روی کارم گذاشتم. ولی تجربه شخصی خودم اینه که بزرگترین بیزینس وومنایی که دیدم، بزرگترین زنای موفقی که دیدم، هم چه توی ایران چه خارج از ایران، میتونم بهتون بگم که اکثرا متأهل بودن و خانواده داشتم، تشکیل خانواده دادن و خیلی اتفاقا به ندرت دیدم که دختر مجرد کم سن خیلی موفق باشه. و خب این برای من هستن ولی آمار متأهل خیلی بیشتره. خانمایی که متأهلن بچه دارن خیلی بیشتر موفقن از نظر من و اینکه میبینم. و این نشون دهنده اینه که داشتن خانواده، داشتن یه حامی همدم، همراه مناسب توی زندگی که بتونه درک درستی از ارزشات، هدفات داشته باشه، خیلی میتونه بهت کمک کنه و انگار که اون انگیزه و انرژیت به توان 2 میشه وقتی تو یه همراه و همدم خوب داری. وقتی بچه داری میتونه واسط انگیزه باشه. البته این چیزیه که من از بیرون دارم بقیه رو میبینم، نمیدونم دقیقاً تو چه خبره و خودم مجردم. ولی چیزی که من دیدم بعد از یه مدتی این تاریخ انقضا داره، یعنی این همراه بودنه یا شاید کمک کردنه، نه که بخوام بگم رابطه ها به مشکل میخوره، نه، ولی انگار همه چی تکراری میشه. انگار از یه جایی به بعد دیگه مثلا بعد 3-4 سال همه چی خیلی روتین میشه، خیلی معمولی میشه. راستش رو بخواید من خیلی نمیتونم. من فکر می‌کنم یه چالش باشه. من خب خیلی نمیتونم راجع به این قضیه اصلا درک درستی داشته باشم، چون اصلا خودم تو موقعیتش نبودم و تا اون مسیرشون نری نمیتونی درکی ازش داشته باشی. نمیدونم به چه صورته، ولی خب قطع به یقین وقتی که یک خانوم همسر داره، فرزند داره، زندگی داره، بعد بخواد این وسط بیزینس هم بچرخونه و بیزینس هم داشته باشه و صاحب یک کسب و کاری باشه، حتی که صاحب کسب و کار هم نباشه، بخواد روی خودش هم برنامه‌ریزی کنه، هدف گذاری کنه و به یه هدفی برسه، خب خیلی سخت میشه. الان من که الان اینجا روبروی شما هستم، یه دختر مجردی هستم که تمام تایم و انرژیم برای خودمه.
تمام زمانم لازم نیست صبح بلند شم به کسی دیگه به جز خودم فکر کنم، جز کسب و کارم. ولی یه خانم متعهل وقتی صبح از خواب بلند میشه باید به همسرش فکر کنه، به بچه‌هاش فکر کنه، به روزش فکر کنه، به منزل، به خونه. بعد در نهایت چون خانم‌های ایرانی اینجوری هم هستن دیگه، همیشه اولویت بقیه هستن بعد خودشون، بعدش بعد به کسب و کارش فکر کنه و بعدش بعد به خودش فکر کنه. همیشه من پرسنل متأهلم همیشه ساعت 11 صبح میان سالن، بیشترشون. بعد میگم چرا دیر اومدید؟ تا اونو برسونم مدرسه، اون یکی رو برسونم مهد کودک، یه چیزی آماده کنم واسه خوردن، ببندم، پک کنم وسایلو، دیر شد. و من واقعا درکشون میکنم، چون هنر واقعی اونجاست که تو متأهل باشی، بچه هم داشته باشی، صاحب زندگی هم باشی، بعد توی رشته و صنعت و فعالیت خودت هم موفق باشی. اون به نظر من یه موفقیت خیلی بزرگه. و من دیدم که افرادی که رابطهشون خوب، یعنی حالا همسرانی که رابطهشون خیلی خوبه با هم دیگه، رشد سریعتری دارن، اتفاق بهتری واسهشون میفته. اونایی که حامی ترن، اونایی که بیشتر هندل میکنن، بیشتر کیر میکنن و این باعث میشه که اون مسیری که اون طرف میخواد بره تا به یه نتیجه خیلی خوبی برسه یه اهرم فشاری باشه که اون طرف بخواد بهتر به اون مدارج بالا بخواد برسه و اتفاقات خیلی خوبی واسش بیفته. همه آدما حالا به این نیاز دارن، به یه همراه همدم. حالا یه همراه همدم خوب میتونه هر کسی توی خانواده‌ات باشه، میتونه مادرت باشه، میتونه یک اعضای خانواده‌ات باشه، میتونه همسرت باشه، میتونه یک مشاور درست باشه. کلا همه آدما مخصوصا خانما نیاز دارن به اینکه یک نفر اونا رو هول بده به سمت موفقیت، چون خب خانما خیلی زودتر خسته میشن، خانما خیلی تنها. یعنی اتفاقی که افتاده موقعی که حالا من مشاور شدم تو این صنف و اومدم حالت کوچ داشتم واسه این صنف، فهمیدم که چقدر خانوما تنهان یه سریشون و چقدر بهشون کمک نمیشه و چقدر تنهایی باید یه کاری رو انجام بدن تا به یه نتیجه خوب برسن. و خیلی از این شاید سوء استفاده هایی هم که بشه به خاطر این تنها بودن است. خیلی از این اتفاقاتی که افتاده، تعداد آدما توی حوزه شغلی حالا به عنوان کوچ و مشاور زیاد شده به خاطر اینکه اون تنهایی باعث شده که من روی بیارم به یه آدمی که اون آدم شاید خیلی اطلاعات درستی نباشه. خیلی از مشاورینی هم که الان دارن کار میکنن مشاورن، حالا من اسمشون نمیذارم مشاور، من میگم اینا آدمایی هستن که میان اظهار نظر میکنن. یعنی یه کاری شما انجام میدی، میاد در مورد اون کار شما اظهار نظر میکنه و نظر خودشون میگه. این چیزی نیست که اصولاً بخوایم بگیم درست باشه و نظر کارشناسی باشه. اینو باید خیلی بهش دقت کرد. یعنی کسایی که دارن این حرفا رو میشنون و میبینن باید حواسشون باشه که حتی اگر از پارتنرشون یا همسرشون هم راهنمایی میگیرن، راهنمایی درست بگیرن، حتی مخصوصا در مورد تکنیکال کارشون. دقیقاً. اصلا وقتی که یک نفر از بیرون به این حوزه نگاه میکنه، شما وقتی یک جا میگی من آرایشگرم یا توی سالن زیبایی دارم فعالیت میکنم، از بیرون همه اینا میبینن که این چقدر شغل راحتیه، فقط دارم پول در میارن، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. این یک شغل واقعا سختیه و سخته. و اینکه خب اصلا کلا توی بیزینسی که مدام با خانوم ها سر و کار داشته باشی و همه من به شخصه تو این تمام این سال‌ها 100% مراجعینم خانوم بودن، جز حالا هنرجوی خارج از ایرانم. و اصلا کلا یه شغل خیلی سخته. اینکه شما بعضی از آقایون رو نمیتونن یک خانم که خانمشون باشه راضی نگه دارن. حالا فکر کنم ما می‌خوایم تو طول روز 100 تا خانم رو باید راضی نگه داریم در مورد ناخونشون، موشون، این اون. خب این خیلی سخته. ضمن اینکه اون پولی که در میارن واقعا به نظر من پول حلالیه. من خودم این همه پرسنل دارم و میبینم شاید زحمتشون هستم، از 4 صبح میان تا 6 هفته بعد از ظهر چقدر اینا روپان و سرپا غذا میخورن و این واقعا مهمه و شغل خسته کننده ایه. به خاطر همین وقتی که خیلی خسته میشن دوست دارن که حالا رو بیارن به کسی که بهشون کمک کنه، بتونه خستگیشون رو برطرف کنه، بتونه یه قوای روحی براشون باشه، حامیشون باشه. و خب خیلی تو این مسیر با آدمای اشتباه رو میارن، خیلی هم آدمای خیلی درست و مناسب پستشون میخوره. ولی همراه خوب هم میتونه تو رو به آسمون برسونه، هم میتونه تو رو از آسمون پرت کنه پایین. بله. خب حالا اگر به عقب برمیگشتی چه کاریو بیشتر انجام میدادی؟ حالا چه برای سالن چه برای خودت؟ اصلا سالن میزدی؟ باعث و بانی این سالن زدن خدا لعنت کنه. نه خب اصلا کلا واقعا 23 سالم که بود شما بهم گفتید که سالن بزن،
و البته بعدش بود یا فکر کنم چند 2-3 سال بعدش 2-3 سال بعدش. بله. ولی شما کلا ایده‌شو انداختید توی ذهنم که سالن بزنم. اگر برگردم عقب، الان بعضیا دارن فوش میدن به من. اگر برگردم عقب سعی می‌کنم که خیلی بیشتر روی خودم زمان بذارم، روی مهارتام، روی انرژی و انگیزه‌ای که دارم بیشتر زمان بذارم و بیشتر بهشون توجه کنم و بیشتر کار کنم. چقدر بیشتر؟ خیلی خیلی فکر می‌کنم که همیشه فکر می‌کنم که خیلی کم کار کردم. حالا همیشه آدمایی که شما رو از بیرون می‌بینن فکر می‌کنن که حالا شانس بوده، اقبال بوده یا هر چیز دیگه‌ای، ولی من خودم خب شاهد این کار کردن شما بودم. خیلی کار کردید. ببینید من یه چیزی به شما بگم، این که همه خب کار میکنن، خیلی از شغل هستش که از ساعت 4 صبح تا نیمه شب کار میکنن ولی اون نتیجه اون زحماتی که باید بگیرن نمیگیرن. من میگم سخت کوشی، استمرار تو کار خیلی مهمه و بعضی اوقات هم میگم که شما نباید همش از دست و بدنت کار بکشی، یه جایی هم دیگه باید مغزت کار کنه. یعنی تو باید سخت کوش باشی، باید استمرار داشته باشی، یه جایی هم باید مغزت کار کنه. یعنی باید بدونی کجا چه کاری انجام بدی که بری بالا، کجا باید سکوت کنی، کجا نباید حرکت کنی، کجا باید صبر کنی. میدونی این خیلی مهمه. بعضیا فکر می‌کنن برای هر حرکتشون باید یه قدم برن جلو و شاهد اون پیشرفت باشن. من شده بود که 1 سال کار کردم و هیچ ثمری ندیدم، ولی میدونستم مثلا ماه 14 یهو جوابشو میگیری و همون استمراره. آفرین استمراره و اینکه نباید ول کنیم. و بعضیا فکر می‌کنن که هر حرکتی که انجام میدن توی زندگی باید همون موقع جوابشو بگیرن. نه اینجوری نیست. الان که دید من جلوی شما نشستم، من ثمره 14 سال زندگیمو دارم الان میبینم. یعنی شما یه سری کارا انجام دادی یه دفعه گرفته، یه دفعه میگیره، یهو بوم میشه. آره دقیقاً. یهو من همیشه یه مثالی برای هنرجویان میزنم، میگم وقتی سوت شروع مسابقه شنا میخوره، همه شناگرا میرن تو آب و شنا میکنن، یهو سرتو میاری بالا میبینی اول شدی، بعد نمیبینی، میبینی مثلا با یه کوچولو اختلاف، ولی اون کسی میبازه که بین مسیر همه سرشو بیاره بالا ببینه کی ازش جلوتره کی ازش عقب‌تره، اون میبازه. تو وقتی سوت شروع مسابقه من وقتی توی 16 سالگی خورد، من فقط کار کردم. یه جاهایی یهو دیدم که این به سمت اومده، این اومد، اینو گرفتم. من هیچ وقت اصلا شاید هدفم اونا نبودم ولی اومد، یعنی اون اول شدن رو دیدم. اصلا نمیخوام بگم که پایین مسیرم رسیدم. من اگه بخوام از 0 تا 100 به مسیرم بگم، من الان تازه 40 راهم، یعنی 60 مسیرم مونده. ولی میخوام بگم که به کسی کار نداشته باشید، سرتون بزنید پایین، فقط کار کنید. یهو یه جا میگه بوم، نمیفهمی، شاید همین امروز باشه، شاید 2 هفته دیگه باشه، شاید 4 سال دیگه باشه، تو نمیدونی کی. ولی اگه برگردم عقب، سخت کوشی بیشتری میکنم، بیشتر کار میکنم، بیشتر روی خودم زمان میذارم، تمرکزم روی کارم بیشتره، چون که توی این دهه طلایی زندگیم 20 تا 30 خیلی اتفاقا افتاد که خب باعث شد که یه بازه من از مسیر اصلی منحرف بشم، دوباره برگردم تو مسیر. برای همه آدما پیش میاد، هر جوونی که هست. اگر برگردم عقب، هیچ وقت برای هیچ چیزی از اهدافم نمیگذرم، برای هیچ چیزی فقط متمرکز میشم روی خودم، چون اتفاقای خوب یا بد میگذرن، گذراست. اونی بازنده است که متوقف میشه با یه اتفاق بد و از اهدافش دور میشه، چون زمان داره میگذره به سرعت و تو نمیتونی دیگه اونو جبران کنی. واسه سالن چه کاری انجام میدادی؟ واسه سالنم که دارم جز بزرگترین، اصلا نمیتونم بگم جزء بزرگترین دارایی زندگی من سالنن، به اضافه آدم هایی که توی اون سالنن. یعنی اون سالن بدون اون آدم ها میشه یه سالن خالی. برای من اصلا ارزش نداره. ارزش زندگی من آدمایی هستن که اون تو هستن، توی اون سالن هستن. و این سالن مثل بچه‌مونه واسه من دیگه، مثل نهالی که مثل دونه‌ای که کاشتم، کم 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 بهش آب دادم، این رشد کرد و تازه الان یکم داره جون میگیره و آدمایی که توش هستن بزرگترین دارایی زندگی منن. اگر برای سالنم برگردم عقب، خیلی بیشتر تمرکز میکنم روی اینکه آدمهای خیلی متخصص حرفه‌ای رو جذب کنم برای سالنم، که این تیمی که توی اون سالن داره کار میکنه روز به روز قوی‌تر و قدرتمندتر بشه. الان که پرسنل میشه این کارو کرد دیگه، یعنی شما یه پرسنل بیارید، بسنجید،
و خیلی کار سختیه و خیلی کار سختیه، کار زمان بریه. بله. به خاطر اینکه آدما از خانواده‌های مختلف، از اخلاق مختلف، از شخصیت‌های مختلف هستن، از کارشون متفاوته، ولی من هنوزم که هنوز تمرکزم روی اینه که آدم‌های بسیار حرفه‌ای، متخصص و به قول معروف کار بلد توی عمارت کار کنن و اینکه این تیم روز به روز قوی‌تر و قدرتمندتر بشه. چون الان در حال حاضر تمام همیشه میگم عمر و جوانی و زندگیمون رو گذاشتیم پای این سالن و اینکه دوست دارم واقعا مثل درخت تنومند بشه که دیگه هیچ باد و هیچ چیزی روش اثر نذاره. شما که چند سال نفر اول بودید، مطمئنم تو بحث سالن زیبایی هم حتما مرسی ان شاءالله نفر اول خواهید شد، همینجوری که الان هستید ولی خب بیشتر میدرخشید. حالا اگر برمیگشتید به عقب، شما همین شینیون رو انتخاب میکردین یا نه؟ مثلا میگفتی که خب با اینکه من الان میدونم وضعیت آموزش تو کشور خیلی ضعیف شده بله. و تو لاین شینیون شما فکر کنم خیلی آموزش دارید، کسی دیگر رو من ندیدم خیلی آموزش داشته باشه. هست هنرمندای همکاری هنرمند بسیار بله هستن، ولی خب بحث آموزش خیلی محدود شده، نسبت به گذشته خیلی کمتر شده. حالا علتهای مختلفی هم داره دیگه، قاعدتاً بازار اشباع شده یا همه می اومدن یاد بگیرن که برن یه دفعه یه جایی کاری بکنن، دیدن نتونستن. خیلی از هنرجویی هم که حالا پیش شما اومدن یا هر کسی که داره کار میکنه، اینا همشون که نمیرن سمت کار. خیلی آدمش نیستن، خیلی حالا نتونستن. بله. که ما خیلی هم مشکل بحث نیروی متخصص تو سالونا داریم. حالا اگر دوباره میتونستی شغلتو انتخاب کنی، همون شینیون رو انتخاب میکردی؟ من مطمئنم اگه برگردم عقب، چه توی شینیون چه تو هر لاین دیگه بودم، به درجات بالایی توی اون لاین میرسیدم. این از این. ولی در مورد انتخاب شینیون من اصلا کشیده شدم به این مسیر. راستشو بخواید من اصلا انقدر بچه بودم که نمیدونستم اصلا شینیون چیه. خب من 16 سالم بود شروع کرده بودم. اول که کلا مثل همون شاگرد تور بودم توی سالن زیبایی توی آرایشگاه. بعد از اینایی که همه کار انجام دادن. خب اون موقع اصلا اینستاگرام نبود که، از اینایی بود که همه کار انجام دادن. منم شاگردی بودم که همه کار انجام دادم. اسلامی کردم، مثلا کار سالن انجام میدم، کاری سالن انجام میدادم، بعد این رنگ مو قلم میذاشتم، همه کار میکردم دیگه. ولی خب وقتی که با مو بازی میکردم به عنوان یه دختر بچه، حس بهتری داشتم نسبت به اون مو، بیشتر حس خوبی داشتم. بعد اون آدمی هم که یعنی واقعا خدا ازش راضی باشه، اون شخصی که پیشش کار میکردم تو همون استا کارم بود. آره واقعا ازش تشکر کنم، به خاطر اینکه استاد و معلم نقش تاثیرگذاری توی زندگی شما داره. اگه یادتون باشه ما همون وقتی دبیرستان راهنمایی بودیم، مثلا اگه از درس عربی خوشم میومد، حتما از معلمش اول خوشم میومد که اون درس رو دوست داشتیم. مثلا اگه یه درسی بدم میومد، از اون معلمش هم متنفر بود. یعنی اول برمیگشت به اون شخص. این آدمی که پیشش من کار میکردم یه اخلاق بهار نامی بود که بسیار دختر متشخصی بود. حالا یه مبحث خیلی مهم میخوام بهتون بگم راجع به این قضیه. یه دختر بسیار متشخصی بود و میگفتش که عرق کارگر تا خوش نشده باید پولشو داد. دختر این به ما، حالا من میگم دختر بخاطر اینکه ما همه سالن زیبایی همش کار میکنیم دیگه، این هر روز هر شب یه پول خیلی کم در حد پول تو جیبی نسبت به اون کاری که تو روز کردم شب به شب کف دستم میذاشت. اصلا نمیذاشت به هفته و ماه بکشا. میگفت عرق کارگر تا خوش نشده باید پولشو بدی. حالا شما که کارگر نبودین، هنرمند. آره ولی خب نه اون موقع خب خیلی بچه سال بودم دیگه. ولی خب بعد اون شیرینی پوله به زبون من نشست، یعنی خوشم اومد. بعد کم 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 از مو خوشم اومد، با مو بازی میکردم. بعد دیگه بیشتر احساس کردم که بهش میگفتم بهار جون، مثلا مدلایی که مثلا مشتریایی که میان مو دوست دارن و میخوام مو درست کنن، بده من براشون کار کنم. اونم قبول میکرد. ولی در مجموع همین میگن همه چی به گذشته و بچگی برمیگرده دیگه. الانم که من سالن دارم سعی میکنم که حقوق بچه‌ها رو بدم، یعنی تا قرون آخرش رو بدم. و اینکه میگن که همه چی از همون ریشه در بچگی و حالا کم سن بودن داره و این اصلا جملهش توی ذهن من مونده و باعث شده که من همیشه موقع حساب کتاب سعی کنم که هر جور که شده اولویتم حقوق بچه‌ها باشه، حقوق بچه‌ها رو بدم. و همیشه به حسابدارم میگم که سعی کن که اگر از طرف من به اونا رفت مشکلی نداره، ولی از طرف اونا 1000 تا هم طرف من ند، به خاطر اینکه این قضیه خیلی برای من مهم و تاثیرگذاره و از همون بچگی تو ذهنم مونده. و این شد که من رو آوردم به شینیون.
یعنی خیلی اتفاقی و تو عالم بچگی، ولی مطمئنم که اگر برمیگشتم عقب و هر دانه دیگه ایران میرفتم میتونستم به درجات بالایی که اون برسم. خیلی عالی. حالا بریم سر اصل مطلب که اگه این اصل مطلب نبود واسه من جذابه، پیج شماست. خب من و شما با اینکه خیلی وقت با هم کار میکنیم، شاید خیلی موقع من یه ایده به شما دادم، ولی باز من خیلی نمیدونم تو ذهن شما چی میگذره. حالا میخوام بستش بدم به این سوالی که دارم. خب من و شما موقعی که با هم شروع کردیم فکر میکنم شما 40K بودی. بله من 40 خیلی 50K. بله. و یادمه که همون موقع هم خیلی فعال بودین و خیلی تلاش میکردین، ویدیوهای مختلف، عکسای مختلف، خب فعال بودین واقعا. حالا من یه خاطره از خودم بگم. من چند سال پیش یه سالونی که توی سمت غرب تهران مرزداران کار میکرد، این سالن اومد سمت سعادت آباد شعبه زد و من صدمو واسه این مجموعه گذاشتم. حالا کار ندارم که یه سری بدقولی هم شد و یه سری داستانه هم شد که این حاشیه است، در موردش صحبت نمی‌کنم، ولی ناراحتم هنوز. اتفاقی که افتاد چی بود؟ انقدر من برای این مجموعه خوب کار کردم که یه مجموعه رقیبی اونجا داشت که یه آقایی بود که حالا کار میکرد که من خیلی احترام واسش قائلم، چون از من هم بزرگتره هم تجربهش بیشتره. به من گفتش، اومد یه روز دفتر من گفتش که شما فکر کنم با بچه‌های اینستاگرام ارتباط داری، یه کاری هم واسه ما بکن. همین موقع فکر کردی شما آره، حالا میخوام ببینم که شما چه ارتباطی داری، یعنی راز ویو 250 میلیونیتون چیه؟ یعنی چه اتفاقی که افتاد که مثلا این ویدیو شما اینقدر وایرال شد؟ خب خیلی اتفاقات جذابی هم افتاد. خیلی آدمایی که از خارج از کشور بودن اومدن تو پیج شما ویزیت شدن، دیدن پیج شما رو، خب خیلی جذاب بود. چی کار کردین؟ چی شد؟ این مسیره واسه افرادی که خیلی دوست دارم بدونن چه اتفاقی افتاد که این ویوها رو به دست آوردین؟ رمزی میزدین؟ چیکار میکردین؟ اولا که این حالا در مورد اون ویدیو کلاه میگه دیگه که 250 میلیون ویو خورد. اولا که من قبل از که اصلا بذارم اون ویدیو رو که نمیدونستم قراره 250 میلیون ویو بخوره. من مثلا تمام کارهای دیگه اونو آپلود کردم و بعد دیدم رفت 50 میلیون، 100 میلیون، 150 میلیون، 200 میلیون، 250 میلیون و اصلا خودم هم شوکه شدم. ولی اگه یکم برگردیم به عقب‌تر میبینید که اصلا این یک کاری نبود که یهو بخواد گل کنه. من همیشه بچه‌هام میگم که من کسی نبودم که یک شب بیام بالا. من خیلی ذره اومدم بالا. یعنی من قشنگ دونه دونه پله هایی که توی این مسیر اومدم و یادمه. شما اگه این ویدیویی رو دارید میبینید که 250 میلیون ویو خورده، برای شما 1 دقیقه است و 250 میلیون برای من اصلا 1 دقیقه 250 میلیون ویو نیست که. شما همینا پیج من یه اسکرول کنید بیاید پایین میبینید که من چقدر از چند سال پیش شروع کردم به ویدیوهای فشن ساختن، که اولین ویدیوهای فشنی هم که ساختم فکر کنم یکی از برجای ایران بود که آزادی بله آزادی رو ساختم 4 سال پیش، 4-5 سال پیش. یعنی بعد شما اصلا برید من هیچ کامنتی رو نه پاک میکنم، نه جواب میدم، نه ریاکشن نشون میدم. شما اصلا برید پایین پیجم میبینید که چقدر اوایل این کار من مسخره میشد، چقدر کامنت های بد، چقدر مسخرم میکردن، این به چه درد میخوره. آزادی رو زده بودن میگفتن الان فلان چیزام رو سر میزنی، اون یکی هم ما سفارش به بزرگراه. و جالبه خیلی از افراد میان اینو میپرسن، میگن اینو کی میزنه بره مهمونی؟ آره بابا اصلا این دیگه خیلی طبیعیه. بله. یعنی من هنرمند میخوام نشون بدم که چقدر قدرت دارم که بخوام این کار انجام بدم. دقیقاً. و اون مدلی که شما مثلا روی عروس میبینید، روی همراه میبینید، یه چیز دیگه است، اصلا کاتگوری دیگه است. من دارم قدرت خودم رو نشون میدم. این سوال اینقدر تو کامنت ها هنوز میپرسن. هنوزم میپرسن. ولی آقای محمد یه چیز جالب به شما بگم که شما وقتی بری پایین پیجم میبینید که چقدر کامنت های بد، کامنت های منفی، کامنت های مسخره کردن، اینا همینجوری بود. یکم که دیگه اومد بالا و یکم دیگه تا پارسال، یعنی فکر کن 3 سال من این کار انجام دادم و تمام کامنت ها منفی و بد و بیراه و مسخره کردن و اینا بود و من هیچ ریاکشنشون ندادم، چون من این کارو با عشق انجام میدادم. در وهله اول من این کارو برای خودم انجام دادم، نه برای دیده شدن که بخواد برام مهم باشه کامنت
که چه ریاکشنش. چون اگه برام مهم بود کامنت ها یا اینکه برای کسی می‌خواستم این کارو انجام بدم، قطعا ما 2 تا ویدیو اول که اون هم مسخره میشد قطعا اینو کات می‌کردم و دیگه ادامهش نمیدادم. ولی من چون دلی و با عشق این کارو همیشه انجام میدادم، این کارو ادامه دادم و کم کم تا پارسال دیگه این کامنت ها تبدیل شد همه به کامنت های مثبت. من خیلی دقیق تر یادمه که شما پیجت رو 800 موند، ما یه ایده دادیم، یه ویدیو پخش کردیم تا 1,200,000 رفتیم. بله. و روی 1,200 موند. روی 1 موند. بله. حالا دقیقاً خاطرم نیست. و بعد ایده‌ای که خودتون دادید و ما تکمیلش کردیم چقدر جذاب جواب داد. خیلی، یعنی اصلا همه ایده ها دیگه. ببینید من همیشه به هنرجوام میگم وقتی یه ایده میاد توی ذهن شما به صورت کاملا ناکامله و نافرمه تا زمانی که قدم بذاری در راستای اجرای اون ایده وقتی زمانی به ذهن شما میاد یه ایده کلیه، شما هیچ درکی از جزئیات و انجام دادن اون نداری تا زمانی که استپ اول برداری واسه انجامش و شروع کنی برای انجامش. اونجاست که دیگه این فرم مشهودتری به خودش میگیره. قشنگ تو متوجه میشی که این به چه صورته، چی کار باید بکنی و استپ با استپ جلو میری. همینجوری استپ جلو. حالا من یه پرانتز اینجا باز کنم، کسایی که حرف شما رو دارن گوش میکنن و میبینن، پس عاطفی کبیری من اینجوری سادهش کنم که چند سال زحمت کشید، نتیجه کارش شد این ویدیوهایی که الان گذاشته. دقیقاً. اگر کسی تازه شروع کرده یه ویدیو میگیره، یه محتوا درست میکنه و بعد میگه چرا من نتیجه نگرفتم، با 6 ماه 2 ماه 3 ماه نتیجه حاصل نمیشه. استمرار، تکرار. ببینید من میتونم به جرئت بهتون بگم راز فقط در استمراره. فقط در استمرار. شما اصلا اینو میتونید، پیج من یک مثال کاملا مشخص برای این قضیه است. شما برید نگاه کنید ویو کارهای فشن من از 1 میلیون شروع شد. 1 میلیون، 2 میلیون، 5 میلیون، 10 میلیون، 20 میلیون، 40 میلیون، 50، 100، 150، 200، 250. این چیه؟ این فقط راز در استمراره. چون آدما فقط اسکرول میکنن به نظر من موفقیت یک سری اینه که یه سری کارا رو تکرار میکنن میرن جلو، حالا با 1000 تا المان. من سادهش رو میگم. یه سری سال اول خسته میشن، یه سری 6 ماه اول خسته میشن. اونی که چند سال ادامه بده و تکرار بکنه و استمرار داشته باشه موفق میشه، اون به نتیجه میرسه. ببینید 2 تا اشتباه خیلی بزرگی که بچه‌ها انجام میدن، یکی این که استمرار ندارن، یعنی ویدیو اول، دوم، سوم، چهارم، دهمو میذارن اینو که دارم میگم از پرسنل خودم دارم میگم، ویدیو دهم دیگه خسته میشن، میگن جواب نداد. من میگم آقا تو رو خدا ادامه بده، استمرار داشته باش، یهو میگه بوم، با فکر یهو میگه بوم. آره یهو میگه بوم. یه جای دیگه هم هست، پس یه نفر هست که اصلا استمرار نداره و نصفه رها میکنه، که ما هممونم اصلا از من تو ژنمونه یه سر طولانی، سر بازی در نصف رها کردن داریم هممون. یه سری دیگه هم هستن که یه مسیری و یه کوچولو دارن میرن جواب گرفتن. خب این خیلی نکته مهمیه. جواب میگیرن، بعد داری جواب میگیری ولی دوباره میخوان یه چیز نو رو تست کنن، یعنی میخوان دوباره یه چیز نکن آقا تو وقتی آخرش برو استفاده‌تو بکن. بعد مثلا من یه ویدیو فشن زدم، چیزی که اوایل بهم میگفتن، ویدیو اول دوم سوم زدم، بقیه میگفتن که خب دیگه چی میخوای بزنی، زدی دیگه، همه دیدن، برو چیز دیگه بزن، یه کار دیگه بکن. من میگفتم خب من کارم اینه. مثلا خیلی دید مثلا هر روز توی پیجشون یه سری پستای عجیب غریب که به همین چیز ربطی نداره میذارن. مثلا یه روز صبح بالا میشه تصمیم میگیره این کارو انجام بده، این ویدیو رو بگیره، یه روز اون ویدیو رو بگیره، سردرگمی، بحث مشاوره داشتن و اشتباه فکر میکنن دیگه. آفرین آقا، یه مسئله. و اینجور آدما بعد از 1-2 سال اگر الانم پول در بیارن دیگه نمیتونن درآمدزایی داشته، اصلا خسته میشن، به خاطر اینکه تو نمیتونی جواب درست از زحماتت بگیری و مسیرتو عوض نکن. وقتی یه چیزی رو یه کوچولو داری جواب میگیری، یه کم داری جواب میگیری، همونو برو دیگه. عوضش نکن. هی میگن نه ما میخوایم بهترش کنیم، نه میخوایم بهترش کنیم، این مسیر باید عوض شه. چرا میخوای عوضش کنی؟ تو اینقدر ازش جواب گرفتی، یکم دیگه برو بهش میشه اینقدر، یکم دیگه برو میشه اینقدر، بیشتر میشه این جواب دادن. و یه نکته دیگه هم که خیلیا درگیرش، من به شدت میبینم درگیر کمالگرایی به شدت زیاد هستن. آقای محمدی شاید باورتون نشه، من این کت شلواری که تنمه فکر کنم 2 سال دارمش. این کت شلوار اصلا امضای منه.
یعنی من این کچلوار رو میپوشم، یه دوخت ایرانی بسیار مرغوم از این به قول خودمون بشور بپوشه، من اینو میپوشم بدون اینکه بخوام چیزی رو عوض کنم. آقا طرف میخواد ویدیو بگیره، چی بپوشم امروز؟ بپوش برو، یه تیشرت سفید بپوش برو. این کارو میخوام بکنم، این باید باشه، نور باید این شکلی باشه، بگیر آقا، واسه بگیر. شروعش حداقلا رو رعایت کن، برو، حداقلای مشکلی نداره. ساده، آره. حداقلای دم دستی. این کمالگرایی میتونه قشنگ مثل شمشیر دولبست میتونه این ور پرتت کنه، میتونه اون ور پرت. شما خودتون شاهدی، شما وقتی به من زنگ میزنی میگید حالا شاید ندونم، شما مثلا من زنگ میزنم مثلا میگی مثلا بلک فرایدی نزدیکه، این ایده رو اجرا کنید برای امارات. بارها شده که دو ساعت بعد از تلفن شما اون ویدیو آپلود شده. خودتون بارها شده که تعجب کردید. با من گفتم مثلا شاید تا هفته دیگه آماده کن. واسه چه تا هفته دیگه؟ یه شال میپوشم، یه روسری میپوشم، سریع انجام میدم دیگه. اصلا وقتی ایده ازش بگذره سرد میشه، اصلا انگیزه تو از دست میدی. باید همون لحظه انجامش بدی، با کم و کاستی، با بالا پایین. شما بعضی وقت خودتون تعجب میکنید که چطوری شده. بچه‌ها میگن، من میگم با همین یه دست کچلوار من 2 سال دارم همه ویدیوهامو میگیرم. میتونستم خیلی راحت بگم نه من واسه هر ویدیو باید برم فلان کچلوار رو بخرم. نمیکنم همچین کاریو، چون من هدفم چیز دیگری است. این خیلی مهمه. همین جزئیات تعیین کننده است. شما خودتون همیشه میگید جزئیات خیلی مهمن، ولی ساده باشه همه چی و تمرکزت روی هدفت باشه. تو نمیتونی همزمان هم روی کارت تمرکز کنی، هم روی خودت تمرکز کنی، هم روی لباست، هم روی ویدیو. همه چی با هم نمیتونی داشته باشی. بلند مدت خسته میشی، آفرین، دل سرد میشی، دل زده میشی. آقا انجامش بده دیگه. چی کار داری؟ چه خبره اینقدر آلاگارسون واسه چی؟ خب حالا چیزی که وجود داره اینه که سوشال مدیا چقدر تو زندگی شما تاثیر داشته. شما فقط اینستاگرام داری؟ بله، من میدونم تیک تاک هم برای شما ساختن. بله. و ویوهای خیلی عجیب غریبی هم گرفتن. بله. یوتیوب هم ویدیوام. نظر در مورد این موضوع چیه؟ خب در حال حاضر نمیتونم، برای من که بزرگترین تاثیر ممکن رو داشته. معروف شدن جذاب هست. جذابه، هر کی بگه جذاب نیست که دروغ گفته. جذابه، مخصوصا این که من الان در حال حاضر واقعا اغراق نمیکنم. خارج از ایرانم که میرم، برای این ویدیوهای فشنم که میرم، میتونم بهتون بگم از هر 10 تا آدم یکیش 2 تاش میشناسم و من تعجب میکنم که آقا مثلا من رفتم ایتالیا، من رفتم پاریس، من رفتم اینور، بس اینا چرا باید من رسیدم؟ ما تو رو تو تیک تاک دیدیم، همه میگن تیک تاک، ما تو رو تو تیک تاک دیدیم. همون خانومه که اونا رو درست میکنه. جذابه، خیلی جذابه. ولی الان هدف من دیگه از هدف من به شخصه دیگه از ویو گرفتن و دیده شدن و نه یکم فراتر رفته. من دیگه دیدم به زندگیم، به بیزینسم یه چیز دیگه است. نقطه عطف زندگی چیه؟ اصلا چرا سالن زدی؟ یه کاری که من خیلی ازش لذت میبرم و از اول توی زندگی من خیلی بزرگ بوده و من یه عزت خیلی بزرگی این قضیه رو میبینم، اینه که آدم سفره‌دار باشه. من همیشه توی دعاهام از اول این بود که خدایا انقدر من عزت بده که این روزی که تو میدی از دست من به بقیه برسه. روزی دهنده که اون بالاییه، همه اینو میدونن، ولی همیشه میگفتم انقدر من عزت بده که روزی که تو میدی از دست من به بقیه برسه. و این به نظر من بزرگترین داراییه که یه آدم میتونه داشته باشه. خیلی لذت دارم از این که یه بیزینسیه، یه کارآفرینیه که این همه آدم دارن اونجا کار میکنن و واقعا وقتی که سر ماه میشه حقوقا رو پرداخت میکنم خیلی حس قلبی خوبی دارم. خیلی به خودم افتخار میکنم، خیلی حالم خوبه. همش این که بهشون حقوق میدم، این که پول خودشونه، من که امانتدار پول مردمم، این که پول خودشونو از به قول معروف بالایی به من میرسه که من بهشون میدم، این برای من خیلی لذت بخشه و این خیلی برای من قشنگه. و این سالن دار بودن، من نمیگم سالن دار بودن، من میگم سفره دار بودن و این که این کارآفرین باشی برای من بزرگترین لذتی که با هیچی عوضش نمیکنم، با هیچ چیزی. دقیقاً همینه. یه سوالی تو ذهنم اومد که خیلی از من میپرسن این قضیه رو. اکثرا حالا تو این مشاورهایی که من این چند ساله داشتم میپرسن که آقا ما آموزش بریم ببینیم یا آموزش بدیم بهتره یا خدمات بخوایم انجام بدیم. حالا شما به نظر خودت آموزش بهتره یا خدمات؟ اصلا چرا خدمات رو انتخاب کردی؟ یه توضیح در مورد این موضوع بده، چون خیلی‌ها نمیدونن کدومو باید انتخاب کنن. نظر من
اینه که اگر آموزش صرفا باشه یا خدمات صرفا باشه خیلی جذاب نیست. بله اگر آموزش بخوای فقط بدی از سلیقه مردم که خدمات هست و اون نگاهی که مردم به کار دارن، چه میکاپ چه رنگ چه چیز دیگه‌ای یا حالا میکروبلیدینگ و کاری که میکنن تو صنعت شما، دور میشی. سلیقت دور میشه. خیلی هم موندن تو چند سال پیش. اصلا اتفاقی برای خود من افتاد همین بود. شما یادتونه من وقتی پرسنل بودم 1 سال و نیم اومدم بیرون، اولین کاری که زدم مثلا شما بودی، من آموزشگاه زدم، آموزشگاه فنی بهبودی زدم و 1 سال مدام توی آموزش فعالیت کردم و پرهنرجو. من میتونم بهتون بگم اون سال که از طلایی‌ترین سالهای زندگی من بود که من مثلا حالا با درآمدی که اون سال داشتم میتونم بگم صاحب همه چیز شدم، اما خیلی خسته کننده بود برام و خیلی از سلیقه آدمو داشتم دور میشدم. یعنی خودت تک و تنهایی توی جایی که خب بری آموزش بدی، خب چقدر. بعد ما فصل داریم توی آموزش، فصل داریم، همیشه آموزش نیست، همیشه هنرجو نیست و این طبیعیه، بازار شما اصلا همینه. کشاورزم یه فصلی کار داره، یه فصلی کار، اصلا همه ما از طبیعت داریم الهام میگیریم دیگه، همینه. شما همه بیزینس‌ها یه خوابی داره، یه زمانی داره که تو درو میکنی، برداشت میکنی. برای کسب و کار ما هم همینه، تو سالن زیبایی هم همینه. ما هم سفر داریم، ماه رمضان داریم، از اونور آموزش، یه سری فصلایی که پر عروس و پر مشتری آموزش نیست. این طبیعتی که شاید آدم‌ها از بیرون ازش خبر نداشته باشن. اما به نظر من که من انقدر بد بود حالم که سالن زدم. 1 سال بعد از آموزش که زدم سالن زدم. خب سالن خیلی بهت روحیه میده، خیلی بهت راضی هستین در کل؟ بله. من یه مثال خیلی خوب بخوام بهتون بزنم، مثل داشتن یه بچه است دیگه. وقتی یه بچه‌ای رو وقتی به دنیا میاری خیلی اذیت و آزار داره، خیلی سختی میکشی تا اونو رشد بدی، اما با دنیا عوضش نمی‌کنی. باز اینم جزء سوالاییه که خیلی میپرسن. مثلا افرادی هستن برای دایرکت یا این ور اون ور به من زنگ میزنن، سوال میپرسن که آقا من سالن زیبایی بزنم یا نزنم و من سرمایه دارم، میخوام یه سالن بزنم. نظر شما چیه؟ یعنی فکر میکنی آقا صرفا سالن زدن خوبه یا نه؟ برای کی خوبه؟ برای کی بده؟ یا اینجوری بخوام بهت بگم که ما همیشه هر چند سال یک بار یه سری سالن‌ها جمع میکنن. خب چون بهره بردار خیلی زیاد شده، آدمایی که میان و این کارو میکنن، حالا تو بحث سالن زیبایی و کلینیک زیبایی خیلی زیاد شده. نظر چیه؟ فکر میکنی که چی پیشنهاد میدی؟ یعنی کسی که سرمایه داره آیا به نظرت سالن بزنه؟ ببینید نمیشه یه نسخه رو واسه همه بپیچی. ما رستوران پرمشتری داریم، رستوران کم مشتری هم داریم، سالن زیبایی شلوغ داریم، سالن زیبایی هم داریم که هیچکی توش نمیره، آتلیه شلوغ داریم، آتلیه که هیچکی توش نمیره هم داریم. این از این. ولی به نظر من حرف اول و قبل از سرمایه تخصص میزنه. یعنی تخصص توی هر کاری حرف اول میزنه. من هیچ وقت اولویت سرمایه نیست. اولویت سرمایه نیست. سرمایه لازمه ولی اولویت نیست. ولی تخصص واقعا ضروریه، به خاطر اینکه تو باید از بیزنست سر در بیاری، باید بدونی که داری چی کار میکنی، باید صبح تا شب توش باشی. مخصوصا اینکه اصلا چشم همه پرسنل، دست همه پرسنل به توه. ببین من وقتی که یه صاحب کسب و کاری هستم، پرسنل دارم، وقتی که صبح از اونجا اولین نفر میرم توی سالنم، آخرین نفر میام بیرون، وقتی این بچه‌ها میبینن که تا 4 صبح دارم فیلم برداری میکنم، بچه‌ها میبینن که من چقدر سخت کوشم، چجوری دارم روی پیجم زمان میذارم، روی خودم، روی هنرم، اینا واسه اون انگیزه است. حالا یه سرمایه داشتم، یه سالونی بود که حالا گهگداری هم میرفتم سر می‌زدم یا اصلا اونجا هم بودم میشستم، یه دید دیگه ای داره، یه جنبه دیگه ای داره. ولی این که با بچه‌ها باشی، از جنس خودشون باشی، پای خودشون کار کنی، زحمت بکشی، کنارشون باشی، بفهمی 4 صبح بیدار شدن یعنی چی، بفهمی تا 10 شب کار کردن یعنی چی، بفهمی بیخوابی یعنی چی، اینا خیلی برای پرسنل انگیزه است و باعث میشه که پرسنل طولانی مدت پیشت بمونن، بهت وفادار باشن. ولی اینکه یه سرمایه فقط بری گهگداری، بری سر بزنی یا اونجا بشینی پشت میز، مطمئن باش اونا میگن که تو ما رو نمیفهمی، تو فقط پول داشتی که به اینجا رسیدی. به نظر من اگر آدمایی که تخصص دارن، یعنی طرف میکاپ کاره، رنگ کاره، اگر خودش بره سالن بزنه
حالا به قول شما نمیشه خیلی نوع بس داد البته به که همه. نمیشه یه نسخه واسه همه بله. پیچید ولی و من میگم استثناء که وجود اگر داره. آدمی که صرفاً بخواد سرمایه گذاری، یعنی حداقلش که این میشه این موضوع رو 100% من روش اطمینان دارم. اگر یه آدمی که 100% بخواد فقط نیتش سرمایه گذاری باشه واسش نمیصرفه. به نظر من واسه جذاب نیست. آره، چون اون پولو به نظر من، چون من خودم بیزینس هم دیگه، چون اون پولو روی هر چیز دیگه ای بذاری شاید بهت سود خیلی بیشتری بده. سالن زیبایی زحمتش خیلیه. من الان که اینجا جلوی شما نشستم بعضی اوقات از خودم میپرسم که وای چقدر مثلا ارزششو داره. بعضی اوقات از خودم میپرسم آدمیزاده دیگه، با من خسته میشم، میگم ارزششو داره این همه زحمت، این همه کار. شاید اگه سرمایه که حالا تو این سالها جمع کردم و جای دیگه میذاشتم شاید برام بیشتر سود داشت، اما چون خودم توی دل کارم و خودم صاحب کسب کنم و خودم کار انجام میدم اونجا و با پرسنلم پاشون کار میکنم، برام همیشه جوابش بله است. من یه خانومی رو میشناسم، ایشون 2 شعبه داره و هر وقت که من باهاش صحبت میکردم ایشون میگفتش که اگر من عقل الانو داشتم روی این 2 شعبه سرمایه گذاری نمیکردم. من خیلی دوست یه دارم تخصصی خودم داشت، یعنی تخصصی طرف داشته ولی روش سرمایه گذاری نکرده، روش تبلیغات نکرده، روش کار نکرده، ولش کرده رفته سالوندار شده. یعنی خودش اینجوری میگفت اگر من رو تخصص خودم کار میکردم خیلی واسم جذاب تر بود. اصلا دنیا همین شده دیگه، آدما ترجیح میدن که روی خودشون سرمایه گذاری کنن. تخصص شما زن و شوهرم نگاه کن، اگر همسر درآمد خودشو داشته باشه، مرد سعی میکنه که بیزینس خودشو گسترش بده، نه اینکه بره پولو بده به خانومش بگه برو بیزینس رو تو ران کن. استثناء هست استثناء هست، ولی مطمئن باشید که همه اولویتشون خودشونن که آقا این پول رو روی خودم، روی سرمایه‌گذاری بیزینس خودم باشه. و اینکه سالن زیبایی از بیرون خیلی قشنگه، خیلی صنعت اینجوری شاینی و قشنگه. چرا واسه مردا واسه آقایون اینقدر جذاب شده؟ خب جذابه دیگه. علتش چیه؟ نمیدونم و خودشون بپرسید. آره خیلی میبینم که خیلی دنبال این قضیه‌ان که سالن زیبایی بزنن و خیلی هم زدن و اومدن رفتن. یعنی موندگار من خیلی نمیشناسم. به خاطر اینکه حداقل توی شهری که من زندگی میکنم تهران، برای زدن الان در حال حاضر که دارم با شما صحبت میکنم، برای زدن این سالن زیبایی سرمایه خیلی زیادی میخواد. ولی 2 تا 4 تا سال از شما اگه اون سرمایه‌گذاری روی هر چیز دیگه بکنی شاید برات سود خیلی بیشتری داشته باشه. الان فرق کرده، الان 4 سال پیش نیست. قدیما میگفتن که خونه زندگی تو بفروش، کسب و کار راه بنداز، از کسب و کار 10 تا خونه زندگی در میاد. الان مردم به قول ملکشون رو از ملک در میارن، نیاز به ران کردن بیزینس نیست. الان یکم دور زمانه فرق کرده، حداقل تو این 2-3 سالی که ما الان توی مملکت داریم زندگی میکنیم همه چی فرق کرده. من پیشنهادم اینه که کسایی ما هم که توشیم، یعنی دیگه الان تو دلشیم و سخته واقعا و سخته، خیلی سخته. من میگم اگر افرادی که میخوان این کار انجام بدن رو خودشون سرمایه گذاری کنن، رو خودشون تبلیغات کنن، آقا به یه حدی برس، خودتو رشد بده، تلاش کن، دیده بشی، 4 تا مشتری داشته باشی، ببیننت، بعد حالا تصمیم بگی. من نمیگم برو سالونم بزن، ولی خیلیا عشق اینو دارن که بگن آقا من رفتم سالن زدم. آره. به همسرشون من خیلی میشناسم، بعد واسه من سالن بزنی. آقا بذار به یه حدی برسی، شاید اصلا نتونی. بعد یه چیزی هم به شما بگم، بیزینس زدن، بیزینس داشتن، بیزینس ران کردن اینجوری نیست که همش سود باشه. آقا من توشم، خب از بیرون حالا همه چی قشنگه، گل و بلبله. وقتی تو یه بیزینسی داری هیچ وقت همیشه توش سود نیست، بعضی اوقات منفی، بعضی اوقات یه سری ماها هم بهت سود میده و این به خیلی چیزا بستگی داره، به مملکت، به تورم، به پرسنلت، به خودت، به فعالیت خودت، به تبلیغاتت، به مشاورت، به همه چیز مربوطه. یعنی به 1000 تا المان ربط داره. آدما که میان توی این صنعت فکر میکنن خب ما یه سرمایه گذاشتی میذاریم و شروع میکنیم به پول درآوردن. اصلا این شکلی نیست. شما حتما باید بالا پایینشو تجربه کنی. یه سری ماها منفی شما از هر بیزینسمنی هم که حالا من که الان بیزینس خودم دارم تو جایگاه خودم، ولی شما باید از بیزینسمن خیلی بزرگ بپرس، همیشه مثبت نیستن، همیشه سود نیست. این منفی مثبت، منفی بالا پایین، و این باید استمرار داشته باشی. یه جایی باید عطاشو به لقاش ببخشی، یه جایی باید صبور باشی، یه جاهایی باید، من همیشه میگم ما هممون از طبیعت الهام میگیریم. این طبیعت همینه. یعنی شما پاییز زمستون داری میری، بهار و تابستون داری. بهار و تابستون هیچ وقت نمیاد که مثلا همیشه بمونه.
دوباره میره توی پاییز و زمستون. چه تو زندگی شخصیمون چه توی بیزینس ما همینو داریم. بیزینس منم بهار داره، تابستون داره، پاییز داره، زمستون داره. منفی هستم، یر به یر هستم، از جیب میذارم روش که به یه ثمرشو ببینم. اصلا همینه. اگر بخوای خودتو تشبیه بکنی به چی تشبیه میکنی؟ مادرها که خیلی خیلی عزیزن، هیچ عشقی هیچ قیاسی در مقابل مادرها وجود نداره، ولی من اگه بخوام توی این بیزینس خودم رو تشبیه کنم مثل این مادر میمونم. بعضی اوقات خیلی از خود گذشته کردم، بعضی اوقات خیلی صدم رو گذاشتم، نادیده گرفتم، صبوری کردم مثل این مادر که این بیزینس، این سالن و پرسنل داخلش مثل بچه‌ام بودن همیشه. بی‌وفایی دیدین؟ نمیشه گفت بی‌وفای دیگه. ببینید از یه مادر پرسی همینه، بچه که به دنیا میاد. چرا من یه انتقاد بکنم؟ چرا خانوما، من خیلی مشتری این شکلی دارم، چرا به یه جایی میرسن چیز جسارت نشه؟ نه من مشتریه که خودم داشتم یادشون میره که تشکر کنن، ناسپاسی میکنن. یه سوال هیجان انگیز میخوام بپرسم، نظرتون در مورد رقیب چیه؟ نه نگاه میکنم نه فکر میکنم. چرا اینجوریه؟ مشکل زیاد داریم میخوریم. استاد و معلم نقش تاثیرگذاری توی زندگی شما داره. من خودم نه اصلا، خیلی منو گردن نمیگیرن، میدونستی؟ بله. تو بلند میشی پیجت نیست، چیکار میکنی؟ دستامو که قطع نکردم.